مثلا پشمام و اینا. روبیا. لوبیا. لوبیا رو الان گفتی روبیا روبیا. هم ایرانی هم ژاپنی بدبین هستم به ژاپنی کشور. اه؟ یعنی آره، اصلا نمیشه این کلمه رو گفت. کلمه عاشقانه خیلی کمه. ژاپنی خیلی خجالتی هم و ایرانی پرحرف هم. بین خانواده ایرانی خیلی قویه. ژاپنی ها اینجوری آره. نیستن؟ از سلام، من مجید هستم. خوش اومدید به کانال من. خیلی برام کامنت اومده بود که حتما با یک نفر از ژاپن مصاحبه کنن و خیلی ها هم تاکومی رو پیشنهاد کرده بودن. بالاخره تاکومی رو پیدا کردم و امروز با هم صحبت میکنیم. تاکومی از کانال ژاپن با نگین و تاکومی. سلام تاکومی، چطوری؟ سلام. من خوبم، مرسی. شما چطورید؟ منم خیلی خوبم، مرسی. خودتو برای ما معرفی میکنی؟ چند سالته؟ چی کار میکنی؟ من تاکومی هستم از ژاپن. من 24 سالم و الان اه، کار میکنم در یه شرکت اه، مس... ما... خب الان کار میکنم. چجوری شد که فارسی یاد گرفتی؟ اول چجوری شد که رفتی سراغ زبان فارسی؟ این همه زبان دیگه هست، چرا فارسی؟ آره. اه، خب وقتی دانشجو بودم رشته من سیاست بین المللی بود و مثلا سیاست و فرهنگ و مختلف دنیا رو خوندم و مخصوصا به فرهنگ و مردم کلا مثلا کشور خاورمیانه علاقه داشتم. پس میخواستم خودم برم و ببینم چجوریه این، چون اصلا اطلاع درباره خاورمیانه تو ژاپن خیلی کمه و میخواستم برم مثلا کشوری که امنه تو خاورمیانه. و در واقع اول میخواستم برم به ترکیه چون امنه ترکیه. ولی اون موقع یعنی مثلا در سال 2018-19 اینا خیلی تروریسم چیز تو ترکیه زیاد شده. پس دوباره سرچ کردم کشور تو خاورمیانه که امنه و یواشاش ایران رو پیدا کردم. بعد تصمیم گرفتن که سفر کنم به ایران و خیلی خیلی لذت بردم و خیلی دوست داشتم فرهنگ ایرانی و غذا مردم از همه. و یعنی اول سفر کردی بعد تصمیم گرفتی که زبان رو یاد بگیری؟ درسته. آره. یکی از دلیلی که من ایران دوست دارم زبان فارسیه. سال 2018 بوده، یعنی تو طول این 3 سال انقدر خوب فارسی یاد گرفتی؟ اه، آره، یعنی مثلا توی دانشگاه من مثلا کلاس فارسی نداشت اصلا. تو سفر اولش اصلا بلد نبودم فارسی. فقط میتونستم بگم مرسی یا چیز. و بعد تصمیم گرفتی زبان رو یاد بگیری، دوباره رفتی ایران برای اینکه زبان یاد بگیری. درسته. خب بگو چجوری یاد گرفتی؟ خب اول رفتم ایران و ثبت نام کردم در مؤسسه دهخدا و کورس. دوره زبان. آره. چیز. دوره زبان. تاکومی 8 ماه تهران درس خونده، فارسی یاد گرفته، میرفته مدرسه دهخدا. خب بگو که سخت نبود برات یا آسون بود؟ اول سخت بود. یعنی اول نتونستم مثلا نتونستم بفهمم مثلا مردم چی میگن و مثلا واژه ها هم برام سخت بود. یعنی برای من
خیلی شبیه هم بود، مثلا واژه ها رو شنیدن که خیلی سخت بود، ولی یواش یواش بعدش اینم سخت بود که مثلا فارسی نوشتاری داره و گفتاری داره. تو کلاس نوشتاری رو یاد میدم ولی تو خیابون گفتاری به گفتاری میگم، پس نتونستم بفهمم خوب اول. تو که این همه زبان گفتاری رو خیلی خوب بلدی، حالا یک کلیپ پخش میکنیم ببینیم که چقدر از واژه‌های عامیانه یا از اصطلاحات استفاده میکنی. جدی؟ ماجی؟ نه بابا. هیوسا یا خدا. یا با بگو به مولا. حاجی پشمان. یعنی خیلی خوبه این کلیپ، یعنی واقعا من خودم میخندم هر موقع که میبینم. عالیه. این واژه ها، این اصطلاحات بعضیاشون خیلی غیر رسمی و خیابونی رو از کجا یاد گرفتی؟ مثلا پشمام و اینا. این البته تو کلاس یاد نمیدم. آره و یکی از دوست ایرانی‌ها گفته بود اینجوری میگیم ما. خب اینجوری میگیم شنیدی؟ چجوری این رو تو زبان خودت، تو ذهن خودت معنیشو جا انداختی؟ میخوام بپرسم این اصطلاحات رو الان واقعا استفاده میکنی؟ یعنی به فارسی؟ آره، تو فارسی صحبت کردن استفاده میکنی یا فقط برای این ویدیو ساختی؟ نه بابا اینا میگم، ولی مثلا پشمام میرن اینجوری نچرال نمیگم، ولی خب میدونستم اینجوری میگم. خب تو این 8 ماهی که تو ایران بودی یکم برامون بگو چجوری زبانت رو بهتر کردی؟ چی کار کردی؟ کجا زندگی میکردی؟ خب خوابگاه من انقلاب بود، مؤسسه دهخودت تو تجریش بود و چجوری یاد گرفتم مثلا دستور اینا، واژه اینا تو کلاس خوندم و گفتاری فکر کنم توی اسنپ خیلی تمرین خوبی بود برام که مثلا با رانندگیشون رو صحبت میکنم. با راننده ها صحبت میکردی؟ راننده ها، آره. خب بعد از کلاس اوقات فراغت تو چی کار میکردی؟ تو طول روز چی کار میکردی؟ نهار میخورم، بعدش مثلا میرم به کافه و مثلا تکلیف انجام میدم و چیکار میکردم؟ مثلا میرم به باشگاه. خب تو این باشگاه مثلا شاید پارک هم میرفتی، باشگاه، کافه، با مردم فارسی صحبت میکردی؟ دوست پیدا کردی؟ آره درسته. آره و آره باشگاه هم خیلی خوب بود برای تمرین. مثلا من خارجی فقط من بودم مثلا توی باشگاه که مثلا همه میخوان چیز بگم به من، چیز کجاییه تو اینجوری، و اینجوری میتونستم خیلی حرف بزنم. جالب بود برای همه که یک ژاپنی توی باشگاه مثلا. آره ما ایرانی ها خیلی به ژاپنی ها علاقه داریم، خیلی ژاپنی ها رو دوست داریم. این همینجوری از قدیم در ما مونده که البته دلایلی هم داره. تو خودت که تو ایران بودی این حس رو کردی که خیلی ایرانی ها ژاپنی؟ آره خیلی. یعنی وقتی میگن ژاپن البته خوشحال میشم و میگم مثلا شرکت های معروف ژاپنی، مثلا تویوتا و میگم پاناسونیک و هوندا، اینا ها میگم و میگم خیلی ماشین خوبی ها و اینجوری. نسل ما با کارتون های ژاپنی بزرگ شدیم. کارتون هایی بود که از شرکت نیپون انیمیشن بود، یعنی تمام دنیای کودکی ما کارتون های ژاپنیه. با نگین هم توی ایران آشنا شدی؟ اینا خب
چیکار کنم؟ با نگین هم توی ایران آشنا شدی؟ نه تو ژاپن آشنا شدیم. توی ژاپن چجوری آشنا شدی؟ چجوری آشنا شدیم؟ توی کانال ما یه ویدیو بزنیم و اونجا صحبت میکنیم. آها ویدیوش رو میخواین بسازید. خیلی هم خوب. درست. پس همه سابسکرایب میکنن و منتظر میمونن که این ویدیو بیاد. خودم هم منتظرم ببینم که شما چجوری توی ژاپن مرسی. آشنا شدید. خب برمیگردیم به زبان. یکم از اشتباهاتت بگو برای ما. چه چیزایی رو اشتباه میکردی یا هنوز اشتباه میکنی؟ میگم تلفظ برای ژاپنی یکم سخته. یعنی مثلا ل و ر توی ژاپنی، زبان ژاپنی تفاوت ل و ر نداره. ل و ر نمیتونیم تشخیص بدیم. مثلا ل رو میگید ر یا ر رو میگید ل؟ فکر کنم بینش فقط یه دونه صدای ل داره. ل ل ل ل. این نمیدونم، برای من بیشتر نزدیک ل یا ر. بذار آزمایش کنیم. مثلا شما لاله. لاله. ل و ر یه چیزی بینش تلفظ میکنید. لوله. آره بینش فکر کنم. و مثلا میگیم به جای مثلا مشکل میتونیم بگیم مثلا مشکر. این آره اینجوری من مثلا خودم همیشه جابجا کنم ل و ر. ما یه شخصیت عروسکی داریم، فکر کنم بشناسی، نگین فامیل دور. اونم تمام له ها رو میگفت ر. چی شده؟ چی شده؟ چه اشتباهاتی کردی؟ مثلا نگین بهت گفت او اینجا اشتباهه، اون غلط گفتی. وقتی میگم نمیتونم بفهمم دارم میگم یا میگن. آها میگم و میگن. من میگم اونا میگن. میگم و میگن رو اشتباه میگی یا قاطی میکنی. و اینم هست که مثلا تو زبان ژاپنی سی نداره، صدای سی نداره، فقط میگین شی فقط صدای شی داره. و مثلا وقتی میخوام بگم سیر، گاهی میگن شیر. آها ولی خب شیر یه چیز دیگه است. آره یه چیز دیگه است. یعنی مثلا اگه بگی که یکم توی غذا سیر بزنی ممکنه که شیر اضافه کنی. درست. جالبه. مثلا به سینما میگید شینما؟ آره ما توی ژاپن میگیم شینما. بین فارسی و ژاپنی اصلا کلمه مشترکی هم هست؟ اصلا فکر کنم نداره. شما به مادر یا مامان چی میگید؟ چون اینا کلمه‌ای هستن که تو همه زبان‌ها تقریبا یکسانن. شما چی میگید؟ البته مثلا ماما با اینا میگیم، ولی اکثرشون فکر کنم میگم اوکاسان. یعنی به اوکاسان معنیش مادر به ژاپنیه. پس اصلا کلمه مشترک نداریم. ولی آیا کلمه‌ای هست که تلفظ اون کلمه توی ژاپنی با یه معنی دیگه وجود داشته باشه؟ آره. این خب دارم، ولی زشته. معنی تو فارسی یک کمی معنی بد میده. همین موضوع رو ما برای فارسی و آلمانی داریم. یه سه کلمه‌های زشت، یعنی وقتی شما به فارسی اون رو بشنوی زشته. مثلا مامه. خب به چه معنیه توی آلمانی، توی ژاپنی؟ ژاپنی مامه یعنی روبیا.
لوبیا. لوبیا رو الان لوبیا. گفتی روبیا. دیگه باز هم واژه‌ای هست که تلفظ یکسان معنی آره. متفاوت. یعنی به ژاپنی کشور. یعنی آره. اصلا نمیشه این کلمه رو گفت. حالا من که سانسورش میکنم، مجبوری مثلا سانسورش کنی. ولی خب با نگین آیا به تفاوت‌های فرهنگی هم رسیدید که همون تفاوت فرهنگی میان ایران و ژاپن شاید باشه؟ آره داریم تفاوت ها، ولی این مصاحبه خیلی طولانی شد و من تصمیم گرفتم که در 2 قسمت منتشرش کنم. منتظر قسمت بعد هفته بعد باشید. تاکومی هنوز در مورد چیزهای جالبی صحبت میکنه.